प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टुट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भुल जाए ना شما برای چی دارید آتیش بیاره دعوای این زن و شوهر میشید؟ دخترم زویا دخترم پاشو دخترم پاشو عزیزم پاشو پسرم پاشو با من بیا پسر زویا این عادتشه که چرت و پرت بگه زویا بهت قول میدم ازت عذرخواهی کنه تو اصلا به دل نگیر دخترم این نکبت اصلا نباید ازدواج میکرد وقتی با همچین دختری ازدواج میکنی همین میشه دیگه منظورت چیه؟ باید یه دختر مثل خودت میگرفتم که جفتتون با هم دیگه همیشه مست باشین؟ برای چی نمیخوایم بفهمین اون همه این کارا رو از قصد کرده دروغ نگو چقدر دیگه میخوای گند بزنی؟ این به کی رفته؟ چرا از من میپرسی؟ آینه رو ببین این چه بحثیه دارین میکنین؟ قصد جون منو کردین؟ اگه برگرده خونش چی سر من میاد؟ خب مشکلش چیه؟ میخواد بره بذار بره خونش منم زن دوم میگیرم زن سوم میگیرم اصلا زن چهارم میگیرم آره از پس یکیش بر نیومدی میخوای یکی دیگه هم بگیری یه چیزی بهت میگم خوب گوش کن شما هم همینطور زویا نباید از این خونه بره اگه اون بره کار همه میره رو هوا اون سمت مدیرعامل رو گرفته اگر مدیرعامل از دست بره سمت همه ما از دست میره عجب بدبختی شد انگار زویا همه کار است و زندگی هممونم دست اونه آره سعی تو بکنه از دستش ندی اگه از دستمون بپره اوضاع خیلی سخت میشه مامان من دیگه برم خونه قبل از اینکه گنده این قضیه درات برم یه کاری کنه آره دخترم راست میگی قضیه رو جمعش کن آره قضیه رو جمع کن اگه جمع نشد منکرش شو نه کسی چیزی دیده نه چیزی شنیده اونا هیچ مدرکی ندارن هیچ کس حرفشو باور نمیکنه آقا زویا خانم از خونه رفت به به عالیه خبر خوبیه لعنتی بابا کجاست؟ زویا بابا کجاست؟ بهم بگین بابا کجاست؟ چی شده دخترم؟ چی شده؟ من با شما حرفی ندارم بهم بگین بابام کجاست؟ جون دلم خب درست بگو ببینم قضیه چیه؟ بگین تو استخارم چی بود؟ خدا همه چیزو به شما میگه درسته؟ پس برای چی بهم دروغ گفتین مامان؟ برای چی بهم نگفتین اینقدر زود طلاقم میده؟ معین کجاست؟ بله میگم معین کجاست؟ آقا رو بردن بیمارستان برای چکاپ. خاله کجاست؟ تو اتاقشه؟ نه تو اتاق بیبی زویا هستن اومدن خونه. هم باشه. زویا تو یقین داری اینطوری شده آره؟ مامان یقین داری دیگه چیه؟ منظورم اینه که تو با گوشای خودت شنیدی که عدنان 3 بار با هوش و حواس جمع بگه طلاق آره؟ مامان مگه من کر مادرزاد بودم؟ نه دیگه از بچگی دارم نصیحت و حرفای شما رو میشنوم خوب بد درست غلط همه رو با همین گوشام شنیدم بعد چطور میتونم؟
همچین چیزی رو اشتباه شنیده باشم. اینو ببینید، باورتون نمیشه. اون کتکم زده. زویا تو برای چی اومدی اینجا؟ خاله جون من چی بگم؟ سر یه موضوع کوچیک پا شده اومده اینجا. میدونی مامانم چقدر نگرانته، قصه میخوره. الان؟ میدونی وقتی رفتی بابام چقدر عدنانو دعوا کرد؟ اومد تو اتاق داشتیتون بده ولی تو اونجا نبودی. ببینم اینو به خاله گفتی؟ تو همه خونه ها از این اتفاقا میفته. بین زن و شوهر یه دعوای کوچیک شده، اینقدر بزرگش کرده پا شده اومده اینجا. این دختر نمیدونه مامان بابام چقدر دوستش داره. دعوای کوچیک؟ چی داری میگی تو؟ عدنان منو طلاق داده. چی داری میگی تو؟ همچین تهمت بزرگی میزنی؟ کی طلاقت داد؟ ها؟ زن داداش عدنان طلاقم داده جلوی خودت. گفتی جلوی من؟ کی؟ من که همچین چیزی ندیدم. معلوم نیست چی داره میگه. کی طلاقش داده؟ پس برای چی داره اینطوری میگه؟ مامان اون جلوی همه طلاق هم داد. وای خدای من. زویا من که دشمنت نیستم. نمیخوام زندگی تو نابود کنم. ولی اینقدر حرفای گنده گنده نزن. تهمت به این بزرگی نزن. این گناه خیلی بزرگیه. زویا تو راست میگی دیگه دخترم. مامان این داره دروغ میگه. اینو همشون توته است. عدنان منو طلاق داده. من دیگه به اون خونه بر نمیگردم. اگه نمیخوای تو اون خونه برگردی نیازی نیست همچین فیلمی بازی کنی زویا. اینطوری نباید بیای خونه مامان تو آبروی شوهرتو ببری. اونجا همه انقدر تو رو دوست دارن. بعد تو اینطوری دستمزدشونو میدی که بیای اینجا به همونا تهمت بزنی؟ من اینو به بابام میگم. شما حرف اینو گوش کن. خاله جون همچین چیزی نیست. شما لطفا نگران نباشین. ولی زویا برای چی داره میگه طلاقش داده؟ خیلی خوب باشه. شما حرف منو باور ندارین. یه کاری کنین زنگ بزنین خانواده‌مو و بپرسین. من دارم بهتون میگم دروغی در کار نیست. کسی طلاقش نداده. ولی از همون اول معلوم بود که از این ازدواج اصلا خوشحال نیست. من که فکر میکنم راضی به این ازدواج نبوده. حالا این موضوع فقط شما و خدا میدونید. شما حرف منو باور نمی‌کنی. شما حرفمو قبول نداری نه؟ تا حالا بهتون دروغ گفتم؟ اگه تو دروغ نمیگی پس سنم داره دروغ میگه؟ بله اون داره دروغ میگه. آها پس مدرکت چیه؟ بگو دیگه. ببین هم من میدونم هم تو که عدنانو میخواستی با اون پسره آوازخون مطرب ازدواج بکنی. پس فکر میکنید این حرفا رو به خاطر جنید میزنم؟ شما مادر منی یا نه؟ نه من با بابا حرف میزنم. چی به بابات نمیگی یا؟ تو بیمارستان حالش هم خوب نیست. یه حمله قلبی دیگه براش ضرر داره. چی بهش میگی؟ ببینم چی میگی؟ اصلا چیزی نشده. مامان من خودم. تو خودت دلت میخواد طلاق بگیری. ببین زویا یا داری تهمت میزنی یا داری دروغ میگی. ولی یه چیزی یادت باشه آخرش خودتی که از این کارا ضرر میکنی. تو منو طلاق داده. زویا صبر کن لطفا حرفمو گوش بده. صبر کن. چیزی نکن. چرا اینجوری میکنی دختر؟ گوش کن. بابا چی شده دختر من؟ چرا داری گریه میکنی؟ اون فقط برای شما نگرانه. حالتون خوب نبود برای همین داره گریه نه میکنه. من خوبم. زویا تو چت شده؟ چیزی نیست فقط دلش تنگ شده. آره. به نظرم شما استراحت کنید. مثلا از بیمارستان اومدینم. بابا شما بشینید. ای وای. دخترم الو سلام ماما. بله سلام چی شده؟ میخواستم بگم خیلی نگران من نباشی. آها فقط کاری که میگم و انجام بدین. فهمیدی؟ باشه بعد چیه مامان؟ فقط منتظر تماس من باشین و بیاین. ما برای چی باید بیایم؟ ای بابا یه کاری کن. گوشیو بده به بابا. شما همش تعجب میکنی. باشه
بله دخترم. سلام بابا، فقط منتظر تماسم باشین، همین که گفتم. من بعدا تماس میگیرم. باشه، خدافظ. اما این تویی؟ آره، چرا اینقدر دست باچه شدی؟ اتفاقی افتاده؟ نه اصلا، داشتم با یکی از مشتریام حرف میزدم. آها، حالا ببینم مامان تو حسابی دیدی؟ آره، مامانم نگه هم داشته بود. سلام، یه چیزی رو بهم بگو. این زویا چه شده؟ همش گریه میکنه، نگرانه، ناراحته. همه چی خوبه؟ چی بهت بگم؟ خب تو قصه نخور. نمیخوام ناراحتت کنم، ولی حتما باید بهت بگم. چی شده؟ خب بهم بگو. بیا یه کاری کنیم. اول عمو رو ببریم تو اتاقش، بعدش میشینیم حرف میزنیم. باشه؟ نگران نباش. کی مدت تحمل میکنه؟ بابا معلوم نیست مردم چه شکایی کنه. این فقط برای تو ضرر داره مویی. اون فقط به خاطر تو ساکت نشسته که خواهرت رسوا نشه، وگرنه این خیلی بی‌آبروش کرده. من که فکر کنم خودش طلاق میخواد. نه خیر، من برای چی طلاق بخوام وقتی طلاقم داده؟ این نقش بازی کردناتو نمیتونه ثابت کنه دروغگوام. نقشتو برای خودت نگه دار. زویا خجالت بکش. این چه طرز حرف زدن با صنمه؟ صنم کاملا درست میگه. تو هیچ میفهمی چی داری میگی؟ همون چیزیو میگم که درسته. دیگه نمیتونم برگردم تو اون خونه، با اونا نسبتی ندارم. یعنی چی نسبت نداری؟ عدنان شوهرته. میگم اون منو طلاق داده. زویا بس دیگه، اینقدر دروغ نگو، اینقدر فیلم بازی نکن. ما هیچ کدوم حرفتو باور نمیکنیم. فهمیدی چی میگم؟ دخترم، وقتی همه شهادت میدن لفظ طلاقو نشنیدن، خب پس طلاقت نداده دیگه. بعدشم اصلا سنم هیچی میگیم از خانواده ما نیست. من که برادرتم. چرا من حرفاتو باور نمیکنم؟ اصلا منو ول کن. مامانم حرفاتو باور نمیکنه. هیچ جوابی نداره بگی نه؟ زویا عزیز دلم، تو فکر میکنی چیزی که شنیدی طلاقه؟ یا میخوای دو به شک بمونی که طلاق داده یا نه؟ ولی باید به من یه قولی بدی که بزرگترها هر تصمیمی که گرفتن همونو قبول کنی. سنم کاملا درست میگه. به نظرم باید حرفشو گوش بدی. بعدم گوش کن، هیچ حرفی به بابات نزن. خودت که حالشو دیدی. طلاقت میدم. طلاقت میدم. طلاق. تو با گوشای خودت شنیدی که عدنان 3 بار با هوش و حواس جمع گفت طلاق؟ آره؟ چی داری میگی؟ همچین تهمت بزرگی میزنی؟ کی طلاقت داده؟ اینقدر فیلم بازی نکن. ما هیچ کدوم حرفاتو باور نمیکنیم. فهمیدی چی میگم؟ خب دخترم بگو، آیا شوهرت عدنان طلاقت داده؟ بله. چند مرتبه لفظ طلاقو تکرار کرده؟ 1 بار، 2 بار یا 3 بار کامل؟ 3 بار. حواسش کاملا جمع بود؟ بله. شما با حواس جمع شنیدی؟ این چه سوالی ازم میپرسی؟ وقتی گفتم طلاقم داده یعنی طلاقم داده. زویا، مگه همینطوریه بیبی؟ مگه دین میذاره همینطوری به کسی ظلم بشه؟ خدا هم حق طلاق و وقتی به شوهر میده که هر دو شریک نتونن با هم زندگی کنن. در صورتی که شوهرت داره میگه که با شما خیلی خوشبخته، هیچ حرفی هم بهت نزده که در واقع رابطه بینتون خراب بشه. اگه شما میخوای جدا بشی دخترم، خب بهش تهمت نزن، فقط طلاقتو بگیر. همینو بس. زویا طلاق نمیگیره. شاهدایی که اون موقع اونجا بودن کیا هستن؟ بله ما بودیم حاج آقا. من، دختر من، پسرم و همسرم شاهدیم. شما چی شنیدین؟ والا من لفظ طلاقو 1 بارم نشنیدم. منم همچین حرفی نزدم. اول اینکه 1 شهادت کافی نیست. شهادت 2 مرد و 2 زن قبول میشه.
وقتی هم که شاهدین لفظ طلاق رو نشنیدن طلاقی صورت نمیگیره. معین پسرم، دیگه جای حرفی میمونه؟ ماها همه یه سعیمونو کردیم تا خیالتون رو راحت کنیم. اگه بازم چیز دیگه ای هست بگو. نه عمو، جای شکی نمیمونه. زویا هنوزم تو عقد عدنانه. شما هم هر وقت بخواین میتونین زویا رو با خودتون ببرین. ما نمیتونیم زویا رو مجبور کنیم. هر وقت دلش خواست میتونه برگرده اونجا خونه خودشه. زویا اشتباه کرده. من به جاش عذرخواهی میکنم. این چه حرفیه که میزنید؟ ببینید بچه ها اشتباه میکنن. کار بزرگترها هم اینه که ببخشنشون. زویا، من منتظرت میمونم دخترم. برگرد خونه خودت. بریم؟ با اجازه. با اجازه شما. خداحافظ. فعلا بذارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. لطفاً زویا رو ببرید برسونید خونش. مگه میره؟ برای چی نره؟ دیگه سر چی لج کرده؟ همه چی برای هممون مشخص شد. برای چی نره؟ آره ولی معین اون هنوزم میگه طلاقش داده. شما هم دارین بهش بالا پر میدین؟ اون اشتباه میکنه. اونا آدمای با ظرفیتی هستن که هنوزم تو خونشون براش احترام قائلن. وگرنه با همچین رفتار زشتی کی دختر رو تو خونش نگه میداره؟ معین اون دروغ نمیگه. میدونم مامان، اما خب این دفعه رو گفته. شما هم اینو میگی چون میخوای پیشت بمونه. مامان گوش کن ببین چی میگم. من به عمو مجیب قول دادم که خودم زویا رو ببرم خونه‌شون. اون از اینجا میره. من امروز یه جلسه مهم دارم که حتما باید برم. واسه همین خواهش میکنم شما خودتون ببرین برسونینش. دیگه نمیتونم این مسخره بازی رو تحمل کنم. بابا که همینجوری حالش بده، از طرفم این اتفاق. خواهش میکنم شما برسونیدش و بیایید. من رفتم. خداحافظ. زویا حاضر شو، من میبرمت میرسونمت خونت. بذارید چند روز فکر کنم مامان. نه، هرچی بیشتر فکر کنی بیشتر گیج میشی. فقط حاضر شو، من میبرم میرسونمت. اینجا خونه من نیست. اینجا خونه صنم و معینه. بعد از ازدواج دخترها تو خونه باباشون دیگه هیچ جایی ندارن. ولی جای من پیش شماست. متاسفم شما هم دیگه جایی تو این خونه نداری. دین در مورد نامشروع بودن چی میگه؟ میدونید که منم دارم میرم توی رابطه نامشروع. اینو بگیر حاج آقا. بسته یا بازم میخوای؟ این که 50,000 تاست. قول 1 لاکو داده بودی آقا. اوا همه چیو که خودمون بهت یاد دادیم، تو فقط زبونتو تکون دادی. بعد حالا اینقدر پول میخوای؟ بیبی همین زبون گناهکارم نجاتتون داد.
درسته، بله. بده من. لازم نکرده. همه ی نقشه ها مال من بود. این 50,000 تا هم مال خودم. بده بابا، این آدم به کارمون میاد. لازم نکرده. مامان لطفاً حرفمو باور کن. اون طلاقم داده. ساکت شو. حداقل حواست به حال خراب بابات باشه. بیا. سلام علیکم. علیک سلام. باشه، بهت میدم، نگران نباش. سلام علیکم. سلام علیکم. حاج آقا اینجایید؟ ایشون اومده بودن صدقه جمع کنن، خودم صداشون کردم. انسانای خیلی خوبی هن. خیلی به هم کمک کردن. میبینی چقدر خوبن؟ دارن 50,000 تا به هم میدن برای اینکه بچه همو بفرستن مدرسه. اینو بگیرید حاج آقا. اگه لازم بود بازم بیایید، بازم تقدیم کنم. ولی بچه ها رو حتما بفرستید مدرسه. خیلی کار خوبیه. کمک کردن به فقرا خیلی ثواب داره. پسرم، حاج آقا رو با احترام بدرقشون کن. بفرما حاج آقا. بفرمایید بشینید. برادر، من فقط اومده بودم اینو برسونمش اینجا. اول قول بدین که این دوباره همچین کاری نکنه. نه اصلا اینطوری نیست. فقط یه سوء تفاهمی شده بود. من معذرت میخوام. نه زن داداش، قضیه عذرخواهی شما نیست. اینطوری هم آبروی شما رو میبره هم آبروی ما رو. کار منم اینقدر حساسه که جای هیچ اشتباهی نیست. بله من متوجه. اصلا دیگه تکرار نمیشه. نگران نباشید، من ضمانت میکنم. خلاصه به این بفهمونید دوباره بحث طلاق رو پیش نکشه، وگرنه ما تحمل نمی‌کنیم. چشم. انشاءالله دیگه پیش نمیاد. شما نگران نباشید. من رفتم. حالا بشینید. ممنون. زویا، آروم بگیر بشین. خیلی خیلی ممنون. خداحافظ. چطوری؟ عقلت سر جاش اومد؟ حالا قبول داری کارت اشتباه بوده؟ مامانت هم که آوردت اینجا پیش من و رفت. آره خیلی سخته. خیلی سخت. تو منو طلاق دادی. دیگه هیچ حقی گردنم نداری. اینو به همه ثابت میکنم. برگشتنم تو این خونه اصلا معنیش این نیست که قبولت کردم. شماها میتونید به مامانم دروغ بگید ولی به من نه. پس طلاق میخوای؟ تو طلاق میخوای آره؟ پس طلاق میخوای؟ دستمو ول کن. ولت نمیکنم. طلاق اینقدر داری طلاق میکنی. طلاق دلت میخواد؟ میخوای از دستم خلاص بشی؟ هیچ وقت دست از سرت بر نمیدارم. یه طلاقی بهت نشون بدم که اون سرش ناپیدا باشه. دلت طلاق میخواد؟ تو منو طلاق دادی. آره طلاق دادم. تا لحظه آخر طلاقت نمیدم. برو دادگاه. برات وکیل بگیرم؟ بگو. ازم عذرخواهی کن. بدو. آفرین. ازم عذرخواهی کن. خانم، آقا عدنان دارن بیبی زویا رو میزنن. معلوم نیست این پسر کی بزرگ میشه. الان دیگه بزرگ شده. اینو بهش بفهمون. اینطوری باشه دیگه چطور بمونه؟
عجله کنید داره بیبی زویا رو میزنه. خیلی خوب باشه، حالا تو برای چی ناراحتی؟ زن خودشه، به قصد کش بزنتش. با دوباره به کارات برس. معذرت خواهی کن. معذرت. نه. ازم عذرخواهی کن. پاشو. بیا پاشو. پاشو. برو پایین. عدنان اینکه دیوونه شدی ها؟ برو دیگه. عدنان چی شده باز؟ برو پایین. عدنان چی شده دوباره پسر؟ اومده ازتون عذرخواهی کنه. عذرخواهی کن. میگم عذرخواهی کن. عذرخواهی کن. گفتم عذرخواهی کن. عدنان بهت گفتم ولش کن. مگه دیوونه ای؟ گریه نکن دختر، حالت خوبه که؟ ببین نباید حرفای خونه شوهرتو به مامان تینا بگی. دیگه حرفی به کسی نمیزنه مامان. بهش گفتم دیگه به کسی حرفی چیزی نمیزنه. عذرخواهی کن. من عذرخواهی تو نشنیدم. عذرخواهی کن. عذرخواهی کن. بس کن دیگه، با تو هم. آروم باش. آروم باش. بگو ببخشید. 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 برو دیگه، با تو هم. برو دیگه عدنان. باشه برو. زود باش. دیوونه است. ببخشش دختر. آروم باش. اون کجا رفت؟ ببینم زویا رفت؟ آره رفته. همش حس میکنم که داره یه چیزی رو از من مخفی میکنه. نه چیزی رو ازت مخفی نمیکنه. ببینم تو از کجا میدونی؟ من مادرشم. نمیتونی چیزی رو ازم مخفی کنه. تو فقط مادر پسرتی. زویا تو قلب منه. اون دختر منه، جان منه. بعدم تو میدونی که خدا داره میبینه. منظورم رو میفهمی که بابا چطور راضی نشه؟ عدنان نمیتونه بی احترامی به ما رو تحمل کنه. اون یه ذره آبرویی هم که بابا جمع کرده فکر کردی میذاریم به خاطر این دختر از دست بره؟ نمیکشتش. تو برای چی نگرانی؟ کتک خورده یکم آدم شده. آره دیگه موندنت اونجا مشکلی نداره. باشه برو، خداحافظ. اینو بگیر. این چیه؟ چکه؟ تو هم که فقط دنبال چکی. این تاییدیه یه سمت زویاست، باید امضاش کنه. خیلی وقت دارم عقبش میندازم. باید تا 2-3 روز دیگه ارسال بشه، وگرنه چی؟ وگرنه میافتیم تو خیابون. برای چی همش داری به من میگی که میافتم تو خیابون؟ برای اینکه تو بیشتر از همه خرج داری. یا میری خرید یا آرایشگاه. بده امضاش کنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینا کار کیه؟ کار عدنان. مگه دوباره باهاش دعوات شده؟ بله. با همچین قیافه‌ای که از خودت ساختی شوهرت دعوا میکنه دیگه. یکم آرایش کن، به خودت برس، حرفای عاشقانه باهاش بزن. دیگه این کارا رو نمیکنه. اگه اینا سر دختر خودتون سنمم بیاد بازم همینا رو میگی؟ حواست باشه اسم دختر منو نیاری. اون دختر من خودش میدونه چطوری شوهرشو خوشحال کنه. منم دختر خاطر خانومم. مامانم هیچ وقت بابامو خوشحال نکرده. پس من چطوری عدنانو خوشحال کنم؟ باشه بسه. این کاغذ رو امضا کن. اینا کاغذای چیه؟
نمیخواد خیلی سختش کنی، فقط امضا کن، بقیه‌شو خودم درست میکنم. اینا دیگه چیه؟ چه کاری؟ چه حقوقی؟ شما چی کار میکنی؟ بهت گفتم که نمیخواد خیلی سخت بگیری. فقط اینجوری فکر کن که همون جوری که ما کار میکنیم و درآمد داریم، تو هم همونطوری کار میکنی و حقوق میگیری. ولی من که هیچ پولی به دستم نرسیده. تو همچی خونه بزرگی زندگی میکنی، میپوشی، میگردی، خوب برای خودت میریزی و میخوری. اینا همش از همین پول دیگه. ولی اینا همش حرومه. من تو این کار بهتون کمک نمیکنم. منظورت چیه دیگه؟ ما حروم خوریم؟ معلومه حروم خورین. حق فقرا رو میخورین. من شریکش نمیشم. چی کار داری میکنی؟ هر کاری کردم خوب کردم. تا وقتی تو این خونم و تا ثابت نکنید منو طلاقم داده، هیچ نسبتی با شماها ندارم. باشه دیگه. عدنان به زبون خودش باهات حرف میزنه. لیاقتت همونه. کی گفت خودت بری بهش بگی امضا کنه؟ بهت گفتم بده عدنان، خودش امضاشو میگیره. گفتم عدنان دیر میاد، خودم برم کاغذ رو بهش بدم امضا کنه. خب کرد دیگه. خودت رفتی کوچیک کردی. نمیدونم چرا با زنی مثل تو ازدواج کردم. نه درس خوندی نه عقل داری. از دست تو. هیچ زن درس خونده و عاقلی هم قبول نمی‌کرد که زن تو بشه. همش شانس گند منه. بس کن. سلام خانواده. کجا بودی؟ چی شده؟ از کی نگران من میشی ها؟ نه خیر، نگران نیستم. تو این خونه هم نیازی بهت نیست. باشه، بس من برمیگم. ایوا ببین چی میگم عدنان، وایسا. چیه؟ خب من پرونده رو بردم پیش زنت که امضاش کنه، همش رو پاره کرد زد تو صورتم. بعد گفت تو این کار باهاتون شریک نمیشم. داری چی رو نگاه میکنی؟ برو امضا بگیر. امضا کردنش خیلی واجبه پسر. باباشم امضا میکنه، فقط کاغذها رو بهم بدین، هر چی که هست همشو. بگیر. این کاغذها پیشت بود؟ بله. منو ترسوندی که فکر کردم فقط همونا بود. برای زندگی کردن با زن احمقی مثل تو باید احتیاط میکردم. نگاش کن. میدونی چیه؟ آرزومه که یه روزی برسه که ببینم برام بریز شلوار پوشیدی. آره، یا یه شبی برسه که با لباس خواب بیای توی بغلم. ولی نمیذاری به این آرزوم برسم. نه، برنامه‌ت همینه دیگه. آره، برای چی اینطوری میکنی ها؟ تو که منو پس نمیزنی. درست میگم، منو پس نمیزنی. میدونی که من از پس زده شدم خیلی بدم میاد، خیلی. پس منو پس نزن. پس نزن. خیلی بهم بر میخوره. پس منو پس نزن.
باشه پس نزن. باشه؟ ببین، همه چی رو فراموش کن. من شوهرتم عزیزم. ولم کن. چرا؟ تو زن منی عزیز دلم. وقتی ازم فاصله میگیری اصلا خوشم نمیاد. من زنت نیستم. ولم کن. دستمو ول کن. ببین چی میگم. من دیگه همچین حرفایی از دهنم بیرون نمیاد. فقط ببین چی میگم. दूर हो गया है प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां दियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.